درود عزیزان، من دیبا نوروزنژاد هستم. به کانال سکرت آف موویز خوش اومدین. این ویدیو متعلق به سریال داستان یک شب قسمت 20 ترکیه هستش. لطفاً برای مطلع شدن از ویدیوهای جدید کانال رو سابسکرایب و زنگوله رو هم روشن کنید. وقتی که ماهر جریان عملیاتش با کورشاد رو تعریف میکنه، جانفزا به ماهر میگه از وقتی که از خونه سلیم اومدیم بیرون اون همه بلا سرم آوردی. به هم دروغ گفتی، من باید فکر کنم. هرچی ماهر میخواد متقاعدش کنه قبول نمیکنه و میره به متصدی هتل میگه برام تاکسی بگیری. ماهر میاد توی لابی و میگه بیا برات صحبت میکنم و تعریف میکنم. اینجا مردم هستن نمیشه. جانفزا میگه به من چه که مردم هستن، میخوام برم خونه بابام. آفت داره فرمان و کتک میزنه با دمپایی و میگه بی شرم و حیا. این چه کاری بود که انجام دادی؟ زنه رو حامله کردی، با زن کاباره‌ای دوست شدی، تازه هم آوردیش اینجا پیش زنت؟ گلزار میاد داخل و اونم متوجه میشه که فرمان و افسانه با هم رابطه داشتن و افسانه حامله است. کورشاد نشسته برای مادرش داره درد دل میکنه که حتی ماهرم دلش برای من سوخت، ولی دختر من ذره‌ای به پدرش رحم نداره. مادر بزرگ کورشاد رو به صبر دعوت میکنه و یه دفعه میبینن که جانفزا اومده اونجا و پدرش رو بغل میکنه و میگه منو ببخش. ماهر به اتاقشون توی هتل برمیگرده و حرفای جانفزا یادش میاد. سوده رو آوردن روی تخت خوابوندن و سوده به خدمتکارا میگه تا زمانی که برم دکتر و مشخص بشه که باید چیکار کنم، شماها باید حتی تا دستشویی هم منو ببری. گلزار به فرمان میگه تو این همه سال صبر کردی، حالا جفتشون رو با هم حامله کردی؟ والا تو دوران پربرکتی هستی. فرمان به مادرش التماس میکنه که تو رو خدا آروم باش و این قضیه رو به کسی نگو. گلزار اونجا متوجه میشه که اون بیبی چک هم مال جانفزا نبوده. آصف خان به راشد زنگ میزنه که از جیلان خبر بگیره. راشد میگه هیچ خبری نیست. نه از راه زمینی نه هوایی جایی نرفته. به نظرم با نگران گذاشتنتون سعی کرده که مجازاتتون کنه. سلیم علامه داره قبر جیلان رو درست میکنه و پیش خودش میگه اون اتفاق اصلا تقصیر من نبود. نکنه رئیس قواعد بخوای منو سرزنش کنی. تو هم مقصری، توی همه چی دخالت کردی. کنجکاو شدی، کندوکاو کردی، خواستی بفهمی. لعنت بهت بیاد. الان خوشحالی رفتی مردی، کم مونده بود به خاطر تو منم به درک واصل بشم. آدم سلیم میاد و میگه ماشینی که باهاش تصادف کردین و بردیم ضایعاتی و کاملا نابودش کردیم. کورشاد برای دخترش املت درست کرده و بهش میگه عملیات دولت به اون عظمت رو چطوری میتونستیم بهت بگیم؟ من داشتم اشتباهاتم رو جبران میکردم و به خاطر همینم وارد این کار شدم. جانفزا میگه بابا درک میکنم، تو برای اینکه برات خطرناک بود بهم نگفتی، ولی ماهر میتونست بگه، همینطوری که الان بهم گفت. کورشاد میگه برای اونم سخت بود. تحت فشار قرارش دادی تا بهت گفته. خوب نشد که اینا رو فهمیدی. بعد از اینم در مورد هر چیزی کندوکاو نکن. عادت کن دیگه. شوهرت کمیسر دولته. توی کارش چیزی هست که نمیتونی بدونی. بهش بی‌انصافی نکن. کورشاد از جانفزا میپرسه چیزی در مورد ماهر هست که من ازت نپرسیده باشم و نگفته باشی؟ جانفزا سکوت میکنه و چیزی نمیگه، ولی یاد رفتارای قهرآمیز ماهر با خودش میفته. ماهر هم توی هتل یه شیشه مشروب خورده و میگه دنبالت نمیام. فرمان برگه سونوگرافی رو نگاه میکنه و زنگ میزنه به افسانه. افسانه هم به هاوش میگه نمیخوام جواب بدم. جانفزا موقع خواب یاد ماهر میفته و ماهرم یه تاکسی میگیره میاد جلوی خونه کورشاد. حال خوبی نداره و مست و میخواد جانفزا رو صدا کنه که کورشاد بهش میگه بیا برو تو و فکر کن که من اصلا اینجا نیستم. ماهر میره داخل اتاق جانفزا و بیدارش میکنه و اونم میگه برای چی اومدی اینجا؟ من اومدم اینجا فکر کنم. ماهر مست و یکم با هم صحبت میکنن و میخوابن. آفت صبح از یکی از دوستاش آدرس یه دعانویس رو میگیره. ماهر از خواب بیدار میشه و میبینه جانفزا نیست. فرمان سوده رو آورده سونوگرافی و یاد زمانی میفته که با افسانه اومده بودن سونوگرافی. میره بیرون اتاق و به هاوش زنگ میزنه و اونم میگه افسانه بلند شده و رفته و ناپدید شده. افسانه میاد جلوی خونه یکی از دوستاش که قبلا با هم خونه بودن. اونم میگه یه دفعه گذاشتی و رفتی، منم یکی دیگر رو به جات آوردم. اینجا جایی برای تو نیست.
جانفضا داره برای ساره درد و دل میکنه و میگه اگر من اون حرفا رو به بابام میزدم و اون میمرد باید چیکار میکردم. راستی راجع به همکاری بابام با ماهر به صالح چیزی نگیا. بواش میاد داخل مغازه و براشون قهوه میاره و ساره میگه اگر ماهر اینو ببینه دیوونه میشه. جانفضا تصمیم میگیره که برن کافه بواچ و کروسان بخورن. ماهر میاد پایین دنبال جانفضا میگرده و کوشاد بهش میگه اون با ساره رفته مغازه. بیا با هم صبحونه بخوریم که ماهر میگه نه من میرم دنبالش. کورشاد میگه میخوای با جانفضا صحبت کنم رابطتون بهتر بشه؟ ماهر قبول نمیکنه. آفت فیلمی که گلزار از دهنش پریده بوده رو به گلزار نشون میده و میگه من تمام این رسوایی‌ها رو تماشا کردم. حالا تو تماشا کن. گلزار میگه مامان خانم نمیخواستم اینطوری بگم که از دهنم در رفت. آفت میگه کاشکی که میگفتی فرمانم فرزند خونده است. گلزار میگه مامان خانم من کی تا حالا راز شما رو فاش کردم. آفت میگه اگر آصف خان اینو ببینه قبل از طلاق گرفتن منو از این خونه بیرون میکنه. گلزار میگه کسی اینو نمیبینه. من اینو میبرم و میندازمش توی دریا. سوده هم که میشناسیش فوراً نمیگه. وقتش که برسه میخواد سوء استفاده کنه و اون موقع ما جلوش رو میگیریم. بواچ و ساره و جانفضا نشستن توی کافه و دارن گپ میزنن و بواچ میگه من فرزند خونده هستم. دقیقاً نمیدونم اهل کجا بودم و توی بچگیم کجا به دنیا اومدم. اصلاً هم دلم نمیخواد بدونم پدر و مادرم کی هستن. ساره میگه منم فرزند خونده هستم و جانفضا اینا منو آوردن پیش خودشون. ولی من خیلی دوست داشتم که بدونم پدر و مادرم کی بودن. مثلا مامانم چه شکلی بوده و کجا بوده و چجوری زندگی میکردن. دوست پسرم صالح گفته هر وقت آمادگیشو داشتی کمکت میکنم. صدای جر و بحث یه زن و شوهر رو میشنون و میان بیرون و میخوان به زن کمک کنن که مرد با جانفضا درگیر میشه و از اونورم ماهر سر میرسه و مرد و کتک میزنه. زن میگه شوهرمو نزنین من هیچ شکایتی ندارم. ماهر میگه بیاین بریم اداره پلیس. ما از شما شکایت داریم من و خانومم. آفت به فرمان میگه هر طوری شده برو افسانه رو پیدا کن. دلم نمیخواد نوام توی کاباره ها به دنیا بیاد. فرمان میگه مگه نمیبینی سوده دست از سرم بر نمیداره یه لحظه هم راحتم نمیذاره. تو سرشو گرم کن من برم پیداش کنم. سوده میاد و برگه سونوگرافی و نشون آفت میده و آفتم خیلی خوشحال میشه و به سوده میگه خب حالا که دارین بچه دار میشین بیا بریم یه جایی برای بچه دعا بخونن و منم با باباتون آشتی کنم. سوده نمیخواد بره بیرون و میگه میترسم برای بچم اتفاقی بیفته. آفت میگه بابا منم بچه زاییدم. نمیتونی که 9 ماه اینجا بمونی. بلند شو بریم. همون موقع فلک میاد میگه سلیم علامه اومده توی حیاط داره داد میزنه و جیلان جیلان میکنه. سلیم با آدماش اومده خونه آصف خان دنبال جیلان و میگه یه کیف پول از من دزدیده و فرار کرده. حتی فیلمش هم هست براتون میفرستم که تماشا کنی. فرمان میاد و با سلیم جر و بحثش میشه و میخواد سلیمو بزنه که آدمای آصف خان جلوشو میگیرن و سلیم میگه من نیومدم اینجا بلبشو را بندازم. پولی هم که جیلان ازم دزدیده اصلا مهم نیست. فقط اومدم اینجا باهاش صحبت کنم همین. بعد از رفتن سلیم فرمان دیوونه میشه و دکمه‌های پیرهن خودشو پاره میکنه و میگه چرا جیلان همچین کاری کرده و پول اینو دزدیده؟ من دیگه دارم دیوونه میشم. دوست اینجی بهش میگه تو زیاده روی کردی رفتی از دست جانفضا و ماهر شکایت کردی. اینجی میگه من که نمیخوام چیزی عایدم بشه. فقط میخوام اذیتشون بکنم. بواچ به اینجی زنگ میزنه و میگه یه دختری مغازه بغلیمون رو اجاره کرده. اسم شوهرش کمیسر ماهره. اسم خودشم جانفضا. منم میخواستم تو رو بهشون معرفی کنم. اینجی وقتی اسم جانفضا و ماهر رو میشنوه خیلی خوشحال میشه و میگه من فردا میام اونجا بهت سر میزنم. جانفضا توی اتاق ماهر و ماهر بهش میگه ببین جانفضا خانوم مردم چجوری به شوهرشون وابستن. چجوری ازشون محافظت میکنن. اون وقت تا ما بهت یک کلام حرف میزنیم تو قهر میکنی و میری. پشتتم به پلیس بودن من گرمه که اینطوری خودتو تو دردسر میندازی. جانفضا میگه مرده تو فضای عمومی داشت زنشو میزد. هیچ کس هم کمک نمیکرد و همه داشتن نگاه میکردن. ماهر میگه خب مردم چیکار کنن؟ وقتی که میرن جداشون کنن اینا میرن از مردم شکایت میکنن. بیا اینو امضا کن تو باید از اینا شکایت کنی.
فرمان عصبی میاد داخل و میگه چرا جواب تلفنمو نمیدی؟ توی خونه بمب انداختن، وضعیت وخیمه، تو کجایی ماهر؟ گلزار میره ساحل و پیش خودش فکر میکنه که فلش رو بندازم تو دریا. بعد میگه نه، دریا کثیف میشه. فلش رو میبره میندازه توی سطل آشغال و کورشاد میاد میگه چی شده گلزار خانم، بهم زنگ زدین؟ نگرانتون شدم، فوراً اومدم. اگه ماهی دوست دارین بیاین بریم با هم دیگه ماهی بخوریم. فرمان جریان حاملگی سوده و رفتن افسانه و لو رفتن حاملگی دروغین جانفزا و همه رو تعریف میکنه و میگه وقتی که توی بهترین و سالمترین دوران زندگیم بودم ببین چه بلاهایی سرم اومد. ماهر میگه داریم میبینی، نگران نباش، ماشاءالله مثل چنگیز خان تولید مثل میکنی. فرمان از ماهر میخواد که افسانه رو براش پیدا کنه و کمکش کنه. فرمان و ماهر دارن با همدیگه میرن بیرون و ماهر به جانفزا میگه تو همینجا بشین، چاییتو بخور و فکر کن. به صالح و ساره هم میگن بیان اینجا. آفت و سوده رفتن پیش دعانویس و زن دعانویس به آفت میگه کار تو راحته پیر زن، چون شوهرت یه پاش لب گوره، ولی کار عروست سخت میشه. باید بین این هرزا که آماده کردم یه کدومو انتخاب کنی. توی زمانی که آفت و سوده اومده بودن توی اتاق انتظار رو داشتن با هم حرف می زدن، زن دعانویس به حرفشون گوش کرده و فهمیده که افسانه نامی وجود داره که سوده بهش شک داره. به سوده میگه شوهرت با یه زن دیگه است و اون زن جادوش کرده و بهش وابسته شده. شروع میکنه به پیشنهاد دادن بسته‌های مختلف دعا که ازشون پول زیادی بگیره. ساله به جانفزا میگه انگار بین تو و شوهرت شکراب شده و یه چیزایی بوده که بهت نگفته بوده. ساره خودشو جمع و جور میکنه و جانفزا میگه آره، ما نباید بینمون رازی میموند. تو زخمت چطوره، خوب شدی؟ ساله و ساره یکم راجع به تیراندازی و زخم ساله صحبت میکنن. ماهر میاد داخل و وقتی که میبینه جانفزا باز راضی نمیشه که برگرده خونه، به ساله میگه خانم محترم رو ببر خونه باباش. سلیم اومده توی اتاق راشد و راشد میگه برای چی الان اومدی اینجا؟ ماهر الان توی کلانتری هستش. سلیم میگه خب منم یه شهروندم، دارم میگم ازم دزدی کردن و مورد ضرب و شتم قرار گرفتم. رفته بودیم روم، روز خوبی رو گذروندیم. وقتی که صبح بیدار شدم سرم ورم کرده بود. جیلان منو مورد ضرب و شتم قرار داده بود و پولمو دزدیده بود و فرار کرده. شکایتمو مینویسی یا برم یه کلانتری دیگه؟ کورشاد به گلزار میگه جانفزا رفته پیش مامانم میمونه. گلزار به کورشاد میگه میخوام برم پیش جانفزا مغازش رو رنگامیزی سرامیکو ازش یاد بگیرم. موقعی راه رفتن داره میفته که کورشاد میگه بیا دست منو بگیر که یه موقع نیفتی و بهم تکیه بده. گلزارم خوشحال میشه و دست و دست همدیگه لب ساحل قدم میزنن. ماهر و فرمان دارن با همدیگه توی مسیر میرن و فرمان داره از ناراحتیاش میگه که یه دفعه ماهر کورشاد و گلزار رو با همدیگه میبینه و میزنه کنار. فرمانم متوجهشون میشه و میگه الان ما اینا رو دیدیم چیکار کنیم؟ ماهر میگه هیچی، سکوت میکنیم، هیچی نمیگیم، من خودم با کورشاد حرف میزنم. ماهر وقتی میاد خونه، آصف خان فیلمی که سلیم بهش داده بوده رو به ماهر نشون میده و میگه همه جا دارن دنبال جیلان میگردن. اگر به مادرش رفته باشه امکان داره که دزدی کرده باشه. ماهر میگه اگر میخوای من میگم که دنبالش بگردن، ولی زیاد امیدوار نباش که پیدا بشه. اگر این ویدیو رو تا اینجا دوست داشتین لطفاً ویدیو رو لایک و شیر کنین و تبلیغات رو کامل نگاه کنین. سر شام آفت از ثریا میپرسه پس جانفزا کجاست؟ گلزار میگه رفته بوده پیش مادر بزرگش به اون رسیدگی کنه. آفت میگه تو از کجا میدونی؟ گلزار میگه آخه من با جانفزا صحبت کردم. ثریا به ماهر میگه من فردا میرم مغازه جانفزا و بهش کمک میکنم. این همه خودش کار داره، بذار ما هم یکم کمکش باشیم. گلزار تو هم میای؟ گلزار توی افکار خودش و فرمان بهش تیکه میندازه که زنده داشت انگار عاشق شدی یا. گلزار میگه حرفای زشت میزنی، حد خودت هم نمیدونی پر رو، تو خودت عاشق شدی و این روزا یه چیزیت هست. جانفزا به ساره میگه چند بار باید بهت بگم که اون موضوع رو به صالح نگو. ساره میگه به خدا من اون موضوع رو نگفتم. فهمید که میونتون شکرابه ازم پرسید، منم گفتم یه چیزایی بوده که ماهر بهش نگفته، همین.
کورشاد به مادرش میگه این دختر من داره لجبازی میکنه. این وسط نمیدونم باید چیکار کنیم. مادر بزرگ میگه من میدونم. یه کاری میکنیم که ماهر رو بیاریم اینجا. مثلا تو ما رو ببر رستوران و جانفضا اینجا تنها بمونه و ساواش هم خونه باشه. بعد ماهر غیرتی بشه و بیاد. راشد به ساواش میگه امشب این قضیه رو حل میکنی. حالا که اعتماد کورشاد رو به دست آوردی گند نزن. ساواش میگه کورشاد حداقل به اندازه خودش بهم اعتماد داره. فکر میکنه که من دارم تو رو گول میزنم و برای اون کار میکنم. زوده یاد حرفای دعانویس میفته و کیسه نمک رو در میاره و یکم نمک میریزه روی سالاد فرمان و بهش میگه این نمک ها ارگانیکه، بخور، چیز خوبیه. آفت هم آب دعا رو بر میداره میبره برای آصف خان میریزه و وقتی که اون میگه نمیخورم یاد حرفای دعانویس میفته که گفته بود اگر نخورد بپاش به صورتش. دستشو میکنه توی آبو میپاشه رو صورت آصف خان. آصف خان اعتراض میکنه و همه تعجب میکنن و ماهر میگه مامان بزرگ مثلا الان داری اشوه میای؟ آفت میگه تو ساکت شو. فرمان به ماهر اشاره میکنه و سوده میگه فرمان سالادتو نمیخوری؟ برای ماهرم چشم و ابرو میای؟ ماهر میگه آخه قرار بود با همدیگه بریم مغازه جانفضا و چند تا کار انجام بدیم. نه اینکه من صبح میخوام برم سر کار و نمیشه به خاطر همین. ساره جانفضا رو زورکی فرستاده حموم و همشون به جز ساواش آماده شدن که برن رستوران. ماهر و فرمان اومدن لب ساحل و فرمان داره از عشق افسانه میخونه و گریه میکنه. ماهرم برای جانفضا یه صفحه پیام مینویسه. جانفضا همه رو میخونه و مینویسه اوکی. کورشاد به ماهر زنگ میزنه و میگه نظرت چیه که جنسا رو از اون انبار برداریم؟ حس بدی توی دلم هست. ماهر میگه باشه برداریم. کورشاد میگه پس ساعتش رو بهم بگو و من و خانواده‌ام الان اومدیم رستوران. ماهر کنجکاو میشه که یعنی جانفضا هم باهاتونه؟ کورشاد میگه نه جانفضا نخواست بیاد و گفت میخوام خونه بمونم. نگران نباش. ساواش هست، بچه‌های دیگم هستن. ماهر قطع میکنه و به فرمان میگه زود باش سوار شو باید بریم. افسانه اومده همون کاباره قبلی و به صاحبکارش میگه برنامه اجرا میکنم ولی سر میز نمیشینم چون که میدونین من حامله هستم. صاحبکارش هم میگه باشه ولی باید بهمون سفته بدی به خاطر جای خوابی که بهت میدیم و کاری که بهت میدیم. جانفضا از همون میاد بیرون و خودشو مرتب میکنه و میاد پایین و ساواش بهش میگه همه رفتن رستوران. جانفضا میگه ولی به من نگفتن. در همین حین ماهر میاد داخل و میخواد جانفضا رو ببره که جانفضا ممانعت میکنه و ساواش میاد دخالت میکنه و میگه اینجا خونه جانفضاه. ماهر با ساواش درگیر میشه و ساواشو میزنه و به جانفضا میگه زود باش اصلا پالتو هم نمیخواد. بیا بریم توی ماشین میریم خونه همونجا فکر میکنی. سوده داره به حرفای دعانویسه فکر میکنه که فرمان میاد و به فرمان میگه دلم میخواد این سرویس طلا رو برام بخری. ست هندیه. فرمان میگه باشه میریم از مغازه میخریم. سوده پیش خودش میگه پس اون ست رو برای کی خریده بوده که میگه میریم میخریم. ماهر و جانفضا موقع خوابیدن یکم دوباره با همدیگه بحثای گذشته رو پیش میکشن و جانفضا میگه من اون حرفا رو به بابام زدم. بابام داشت میمرد. اگر بعد از مرگ بابام اینا رو میفهمیدم میخواستی چیکار کنی؟ ماهر میگه خب به خاطر همینم بهت گفتم دیگه. ببین من هر کاری که لازم بود کردم. ازت عذرخواهی کردم بهت جریان رو گفتم ولی اگر تو میخوای بازم قیافه بگیری بگیر. صبح جانفضا زودتر رفته و فرمان میاد توی اتاق ماهر رو بهش میگه میخوام برم همه کاباره ها رو بگردم دونه دونه. درسته که من تمرکزم روی پیدا کردن افسانه است ولی حواسم به تو هم هستا. فکر کنم میونت با جانفضا شکرابه. ماهر میگه ای والا چیزی نیست که حل نشه. حلش میکنیم. تو فوکوستو بذار روی پیدا کردن افسانه. سوده میاد به هاوش میگه پس افسانه کجاست؟ هاوش میگه یه چند روز دیگه توی بیمارستان میمونه. سوده میگه پس من برم عیادتش رو خبر خوب حاملگیمو بهش بگم تا زودتر حالش خوب بشه. هاوش میگه نه نری بیمارستانا. تو حامله ای. اونجا هم پر از میکروبه. یه موقع مریض میشی. اینجی اومده دیدن بواچ و جانفضا و ساره هم سر میرسن. جانفضا میگه پس تو اومدی اینجا که منو معذب کنی. میدونم قصدت اذیت کردن منه. اینجی میگه من منظورتو متوجه نشدم.
بواچ میاد و به همدیگه معرفیشون میکنه و ساره میگه پس اون دوستت که کمیسر بود اینه؟ بواچ میگه مگه چیزی شده؟ جانفضا به ساره میگه بیا بریم تو مغازه. بواچ قضیه رو از اینجی میپرسه و اینجی میگه مهم نیست. فکر کنم به خاطر شوهرش به من حسودی میکنه. کورشاد و ماهر میان جای محل جنسا و میبینن که جنسا نیست. ماهر شروع میکنه به ناراحتی کردن. راشد به سلیم میگه دیگه کورشاد توی دستمونه. سلیم میگه کنجکاوم بدونم وقتی این جنسا رو مخفی میکنی چی به دستت میرسه؟ راشد میگه لرد کورشاد و لای منگنه میذاره. کورشادم دست پاچه میشه و اشتباه میکنه و توی مخمسه گیر میکنه. اون وقت ما میفهمیم که لرد کیه. سلیم میگه چرا اینقدر به لرد گیر دادی و میخوای بفهمی که کیه؟ راشد میگه یه حدسایی دارم. فکر میکنم که آشناست. حتی مطمئنم. ثریا و گلزار میان مغازه جانفضا و ثریا براش یه چشم نظر خریده و یه قهوه ساز که میگه از طرف ماهر و گفته حالا هر روز نری بیرون قهوه بخوری. جانفضا و ساره همدیگر رو نگاه میکنن و میخندن. زوده میاد پیش آفت و جریان گردنبند و ست هندی رو تعریف میکنه و میگه فکر میکنم فالگیره راست میگفته. اگه فرمان اینو برای من نخریده پس برای کی خریده؟ فرمان میره پیش همخونه قبلی افسانه و بهش پول میده و میگه منتظر خبرت هستم که بهم بگی افسانه کجاست و بعداً بیشتر بهت پول میدم. اونم میگه حتما بهت خبر میدم. گلزار و جانفضا دارن راجع به فیلم‌ها و شب مهمونی صحبت میکنن و میگن و میخندن و یکم هم راجع به افسانه صحبت میکنن. افسانه به گوشی جانفضا زنگ میزنه و گلزار میگه بذار روی آیفون که بشنویم. افسانه میگه من دوباره برگشتم به جایی که بهش متعلق بودم. برای حلالیت طلبیدن بهت زنگ زدم. سرنوشت بچه منم مثل مادرش میشه. جانفضا میگه بهتره یکم صبر کنی و با عمو فرمان صحبت کنی. افسانه میگه نمیتونم. اون زن بعد از 20 سال حامله شده. نمیتونم ذوقشو کور کنم. کاری که برازندم بود را انجام دادم. گذاشتم و رفتم. راننده میگه آبجی کازینوی شب آبی بود نه؟ افسانه میگه آره داداش یکم دیگه دست راست بپیچ. جانفضا بگذریم این قسمت بوده. برای آخرین بار یه لطفی بهم بکن و به فرمان نگو که بهت زنگ زدم. قسم بخور. جانفضا میگه قسم میخورم. خیالت راحت. بعد از اینکه قطع میکنن جانفضا به گلزار میگه شنیدی که کجاست؟ به نظرت امشب بریم اونجا و تنهاش نذاریم؟ گلزار میگه البته میریم پیشش. اما ما دوتا زن چطوری بریم کاباره؟ چطوری که به فرمان یا ماهر بگیم؟ جانفضا میگه نمیشه. من قسم خوردم. بیا دوتایی بریم. اینجی از پشت در مغازه حرفاشونو میشنوه و میگه پس دختر عشایر امشب میخواد بره به کازینو. مدیر حسن داره ماهر رو بازخواست میکنه و کورشاد میگه همش تقصیر من بوده. مدیر حسن میگه از این به بعد جنسا بدون برنامه ریزی نباید جابجا بشه و ماهر بهش قول میده که جاش رو پیدا کنه. جانفضا و گلزار رفتن کاباره و دارن با افسانه صحبت میکنن که برگرد. گلزار به افسانه میگه مامان خانم گفته به فرمان که باید تو رو پیدا کنه. از طرف رئیس افسانه بهش فشار میارن که باید بری برای اجرا و شروع کنی. افسانه میگه پس شما امشب مهمونم باشین بین اجراها صحبت میکنی. آفت جریان ست طلای هندی رو به فرمان میگه و فرمان میگه آخ سوده از کجا فهمیده دیگه بیچاره شدم. دوست افسانه به فرمان زنگ میزنه و میگه امشب افسانه توی کازینوی شب آبی اجرا داره. جانفضا و گلزار سر یه میز نشستن که برنامه افسانه تموم بشه. از طرف میز بغلی براشون میوه میفرستن. گلزار به گارسون میگه بفرست بره ما اینو نمیخوایم. مردای میز بغلی میگن اگر میوه نمیخواین براتون مشروب سفارش بدیم. گلزار میگه ببین داداش برای ما هیچی نفرستین. مؤدب بخورید و بنوشید. مرد میگه اگر نمیخواستی برات مزاحمت ایجاد بشه نباید میومدی کاباره خوشگلم. جانفضا و گلزار باهاشون بحثشون میشه و افسانه متوجه میشه و میگه موزیکو قطع کنی. پسر نمیفهمی زنه مهمون منه. اون مرد به افسانه میگه زنی که تو خفه شو. یه مرد دیگه از یه میز دیگه طرفداری جانفضا و گلزار رو میکنه و کافه به هم میریزه و همه با هم دعواشون میشه. گلزار و جانفضا هم سعی میکنن که فرار کنن.
ماهر داره سر کورشاد داد و بیداد میکنه که یه بار بهت اعتماد کردم، جنسا رو چیکار کردی؟ کورشاد میگه جونم رو فدا میکنم ولی جنسا رو برمیگردونم. ماهر داری به هم بی‌انصافی میکنی. من هر کاری میتونستم کردم و هیچ اشتباهی نکردم. ماهر میگه پس رابطت با گلزار چی میشه؟ دست تو دست هم دیدمتون. کورشاد میگه اون یه مسئله دیگه است. ما دوستانه با هم قرار گذاشته بودیم. همون موقع گلزار زنگ میزنه و ماهر میگه تلفن دوستتو بزن رو آیفون تا بشنوی. گلزار میگه آقا کورشاد کمک کنین، وسط یه دعوای بزرگی گیر افتادیم. توی کاباره هستیم، با جانفزاییم. ماهر تا اسم جانفزا رو میشنوه دیوونه میشه و گلزار میگه الان لوکیشن میفرستم. تیم پلیس با اینجی وارد میشن. جانفزا و گلزار زیر میز قایم شدن و اینجی پیداشون میکنه و میگه چه دختر آبزیرکایی هستی؟ برای خوشگذرونی میای اینجا؟ افسانه میگه جناب پلیس اونا به خاطر من اومدن. اینجی میگه به هم بگو دوستت کیه تا بگم چه جور آدمی هستی. جانفزا به اینجی میپره که چی میگی بی تربیت؟ اینجی میگه بیچاره ماهر، زن کمیسر با شرافت مملکت با اون عظمتش رو ببین کجا میگرده. جانفزا میخواد بزنه تو گوش اینجی که اینجی دستشو میگیره و میگه فقط همون یه بار بود. جانفزا با اینجی دعواشون میشه و اینجی میگه دستگیرشون کنی. جانفزا میگه به چه جرمی دارین ما رو دستگیر میکنی؟ اینجی میگه مقاومت در برابر پلیس، حمله کلامی و فیزیکی، فوری ببریدشون. خبرنگارا دارن عکس میگیرن و جانفزا و گلزار رو دارن میبرن که ماهر سر میرسه و از اونورم فرمان میاد میگه افسانه اینجا بوده. ماهر میگه دستبندشون رو باز کنین، برای چی بهشون دستبند زدین؟ کارمند پلیس میگه به جرم مقاومت در برابر پلیس. اینجی از در میاد بیرون و ماهر میگه زنم در برابر کی مقاومت کرده؟ اینجی میگه در برابر من. دوستان عزیزم اگر از این ویدیو خوشتون اومد لطفاً ویدیو رو لایک و برای دوستانتون بفرستین و نظراتتون رو هم کامنت کنین. ممنون که تا آخر ویدیو همراه هم بودین. خدا نگهدارتون.